احتمالا این جمله رو بارها به خودت گفتی. از فردا دیگه این کارو نمی‌کنم. از فردا فلان عادت بد تمومه. از فردا جدی میشم. ولی فردا که میرسه یا اصلا شروع نمی‌کنی یا 2 روز انجام میدی و بعد دوباره برمیگردی سر نقطه اول. و بدتر از همه اینا، هر بار که این چرخه تکرار میشه، یه جمله سمی آروم آروم توی ذهنت جا میگیره. من آدم ضعیفیم، من انگار نمیتونم عوض بشم. و این بدترین سم مهلک زندگی توئه، چون در ذهنت فضایی رو میسازه که عملگراییت رو به شدت میاره پایین. این فقط یه چرخه منفی عادات نیست، این کل بازی سمی زندگیه که هیچ کس تا به حال بهت نگفته از لحاظ نوروساینس چجوری میتونی این چرخه رو برگردونی. اما بذار همین اول کار یه چیز رو شفاف بگم. مشکل تو ضعف شخصیت تو نیست، مشکل تو بی‌ارادگی تو نیست، مشکل تو کم بودن انگیزه هم نیست. مشکل اینه که تو داری با یه مدار فوق‌العاده قدرتمند توی مغزت با دست خالی میجنگی، ولی تا وقتی نفهمی این مدار چطور کار میکنه، هر چی بیشتر زور بزنی بیشتر میبازی. مغز تو یه بخشی داره به اسم بازال گانگلیا. این قسمت مسئول عادت هاست، مسئول کارهای خودکار، مثل مسواک زدن، مسئول اینه که بدون فکر کردن دستت بره سمت گوشی، اسکرول کنی اینستاگرام رو، یا بدون نقشه شبها همون اسکرول بی‌پایان رو دوباره شروع بکنی، یا بدون نقشه بخوای بری سمت خونه، یا بدون اینکه نقشه ذهنی دوباره بچینی رانندگی که سالها داری انجام میدی دوباره همون رو تکرار بکنی، یا بدون اینکه بدونی چرا علتش چیه غذای ناسالم مصرف میکنی. همون آدم غلط همون الگوی تکراری رو انتخاب میکنه. انگار هویت و شخصیت من اینجوری شکل گرفته. این بخش از مغز یه منطق خیلی ساده داره. هر رفتاری که تکرارش کنی من میذارمش روی حالت اتوماتیک تا انرژی کمتری مصرف بشه. ولی نکته خطرناک اینجاست، بین عادت خوب و عادت بد فرق نمیذاره. بازال گانگلیا کاری که انجام میده اینه، میگه بین کاری که به نفعته و کاری که به ضررته برای من فرقی نداره. فقط من مسیر تکراری رو که قبلا انجام دادی دوباره برات تکرار میکنم. فقط یک چیز رو میبینه، فقط یک چیز رو درک میکنه، تکرار، نه بیشتر از این. به خاطر همینه که ممکنه تو سالها داری یه عادت بد رو تکرار میکنی، ولی الان اون عادت بد از نظر مغزت شده حالت پیش‌فرض. یعنی چی؟ یعنی وقتی خسته‌ای، وقتی حواست پرته، وقتی استرس داری، مغزت نمیپرسه این به نفعت یا به ضررته، این آینده‌تو میسازه یا آینده‌تو از بین میبره. مغزت فقط همون مسیر قدیمی رو فعال میکنه، چون از نظر اون فعالسازی یک مسیر با مصرف انرژی کم به حقیقت و عقلانیت در لحظه اولویت داره. یعنی من اصلا کاری ندارم عقلانیت چی میگه، درست خوردن این چیپس و پفک، درست اسکرول کردن بی پایان اینستاگرام، درست توی سایت های پورنو شرط بندی برم مثلا شرط بندی بکنم، درست برم دنبال قمار کردن، اصلا براش کاری نداره. میگه قبلا چه مسیری تکرار شده همون رو ادامه میدم چون این الان به من حال میده. این وسط دوپامین هم حالا به ماجرا اضافه میشه. هر عادت بد، هر رفتار اعتیادآور یه اسپایک دوپامین سریع ایجاد میکنه. یعنی یه جهش کوچیک و کوتاه مدت از لذت، آرامش بخشه، حواس پرتی رو کمتر میکنه در لحظه و باعث فرار از درد میشه. یه مثال ساده میزنم. وقتی بی‌حوصله‌ای و بی هدف گوشیت رو برمی‌داری و شروع میکنی به اسکرول کردن، همون لحظه اول، همون اولین ویدیو یه موج خیلی کوچیک دوپامین اسپایک میزنه. مغز این موج رو با این پیام ذخیره میکنه. حوصله‌ات بد شد، حواست رفت سمت درد، یعنی بی‌حوصلگی، چون بیشترین دردی که ما در زندگی بهش توجه میکنیم و در واقع خیلی ذهن ما رو به خودش درگیر میکنه، درد فیزیکی نیست، حوصله سر رفتنه. بی‌حوصله شدن بزرگترین درد و بزرگترین رنج زندگیه. میگه حوصله‌ات بد شده، اومده پایین، حواست رفته سمت اون درد بزرگه، این کارو بکن، حالت کمی بهتر میشه. ولی مشکل اینه که اون اسپایک دوپامین خیلی سریع سقوط میکنه و بعد از سقوط اتفاقی که میفته اینه که تو میمونی و یه خستگی بیشتر مزمن‌تر و احساس گناه، خود سرزنشگری و حس اتلاف وقت. تا پایان ویدیو همراه من باش، چون دونه بدون اول باید مدارهای عصبی زشت و ناپسند رو بشناسیم و بعد از اینکه این مدارها رو درک کردیم متوجه میشیم چجوری میتونیم جایگزینشون بکنیم. اما مدار عصبی یه چیز دیگه یاد گرفته که برای فرار لحظه‌ای از ناراحتی باید دوباره همون عادت رو انجام بده. به خاطر همینه که هرچی بیشتر با عادت بد میجنگی، همچنان هر از گاهی بیشتر و بیشتر ممکنه انجامش بدی. داری مدارش رو قوی‌تر میکنی، چون هر لغزش، هر فقط یه این بار برای مغز یعنی این رفتار هنوز مهمه، هنوز به درد میخوره، هنوز باید نگهش داریم.
چون در لحظه حال میده، در لحظه یه مسکنه. اما داستان اینجا تموم نمیشه. فقط بازال گانگلیا نیست و دوپامین هم در کنار اون مسئول این رفتارها و عادتهای مضر نیست. یه بخش دیگه از مغز وقتی وارد بازی بشه، ترک عادتهای منفی و سنگین خیلی سخت‌تر میشه. یعنی بخش مهم anterior mid cingulate cortex، بخشی که خیلی ساده اگه بخوام برات ترجمهش کنم، مسئول احساس توانستن، قدرت شروع کردن، ایستادن جلوی وسوسه و برداشتن قدم اوله. همون جنم انسان، قدرت درونی انسان. این بخش هر بار که توی کار سخت رو انجام میدی، هر بار که به جای تسلیم شدن یه بار مقاومت میکنی، هر بار که به جای عادت بد حتی برای چند دقیقه یه گزینه بهتر رو انتخاب میکنی، روشن میشه و قوی میشه. ولی اگه برعکس باشه چه اتفاقی میفته؟ هر بار که وسوسه میاد، مثلا بگی به خودت ولش کن، حالا این یه بار رو انجام میدم، حالا بذار 2 دقیقه برم تو اینستاگرام بگردم. هر بار که قراره تمرین کنی ولی میگی خستم، فردا اهمال کاری میکنی. هر بار که یه تصمیم زشت و ناپسند از دیدگاه خودت داره انجام میشه که باعث اهمال کاریه، این بخش کم کم ضعیف و ضعیفتر میشه. حتی مطالعات نشون داده در افرادی که چاقن، اضافه وزن دارن، فست فود زیاد میخورن، پورن زیاد میبینن، anterior mid cingulate cortex کاهش سایز داره. یعنی اون جنم فقط از لحاظ روانی نیست، سایزش هم افزایش پیدا میکنه. در کسی که تاباوره، بیشتر اقدامات تاباورانه انجام میده، بیشتر کارهای سخت و طاقت فرسا انجام میده. تو دیگه فقط فکر نمیکنی نمیتونی، واقعا حس میکنی نمیتونی، چون اون بخش از مغز دستکاری شده، کوچیک شده سایزش. اینجاست که جمله من انگار اینجوریم دیگه، هویتم اینه، از یه فکر تبدیل میشه به یه باور عمیق درونی. و اینجا دقیقاً همون جاییه که عادت بعد از سطح رفتار میره تو سطح هویت و میگن فلانی کلا همینه، کلا تنبله، کلا اصلا صبح از خواب بیدار نمیشه، کلا جون کار کردن نداره، جنم پول درآوردن نداره. انگار هویت شخص تعریف میشه با عادتهاش، چون مدارها انقدر پیچیدگی پیدا کردن کامل شخصیت طرف رو شکل میدن. اما بذار یه تضاد مهم رو بهت بگم. همون مغزی که میتونه تو رو اینقدر بد به دام بندازه، همون مغز اگه درست باهاش رفتار بشه، اگه درست باهاش کار بکنی، میتونه تو رو با همون قدرت آزاد بکنه. مهم اینه که دیگه باهاش احساسی نجنگی، باهاش مهندسی شده کار کنی. یعنی چی؟ یعنی به جای اینکه بگی از فردا دیگه این کارو نمی‌کنم، بیای خودت رو جای مغزت بذاری و ببینی اون چطور تصمیم میگیره. مغز عادت رو از روی 3 چیز میسازه: محرک، رفتار و پاداش. یعنی چی؟ به محض اینکه یه محرک میبینه مثل همون گوشی، بدون اینکه بهت اطلاع بده، رفتار اعتیادآور رو مجددا فعال میکنه و پاداش دوپامینی، مسیر دوپامینرژیک، دقیقاً اون مسیر رو دوباره شروع میکنه که اون عادت انجام بشه، چون ازش اسپایک دوپامین دریافت کرده. حالا اگه تو فقط بیای زور بزنی که رفتار رو انجام نده ولی محرک رو همچنان هر روز ببینی، کاملا طبیعیه که ببازی در این چرخه نورولوژیک. چرا؟ محرک هست، پاداش هم که توی اون محرک وجود داره، پس عادت باید سر جای خودش باشه. اصلا طبیعیه که عادت بد ترک نشه. به خاطر همینه که اولین قدم علمی برای ترک عادات منفی یا هر عادتی که در زندگی دیگه نمیخوای ادامش بدی، این نیست که بگی قوی باش، اراده کن. اولین قدم اینه که محرک رو از مدار خارج کنی. اگه هر بار تنها میشی، میری سراغ یه رفتار خاص. باید تا حد امکان تنهایی‌های بدون ساختار رو کم بکنی. درس نمیتونی بخونی تو اتاقت، میری تو سایت‌های شرط بندی، پر میبینی، اسکرول اینستاگرام. برو توی محیطی با 4 تا دوست بشین که همفاز تو میخوان برای امتحان آماده بشن، کسب و کاری برای خودشون دارن، روی برند شخصیشون دارن کار میکنن. وقتی تنهایی تو محرک توی برای عادت بد، محرک رو باید حذف بکنی. هر چقدر هم زور بزنی، سیستم نورولوژیک رو نمیتونی شکست بدی، چون پیچیدگی و در هم تنیدگیش به حدی قویه که تو هر بار باید ببازی. اصلا اگه هر بار که موبایل روی میزته نابود میشی و نمیتونی اصلا چکش نکنی، اولین حرکت عاقلانه این نیست که بگی خودم رو قوی میکنم. اولین حرکت اینه که موبایل رو در بیاری، از مدار دید و لمست نبینیش. مطالعات نشون داده حتی زمانی که گوشی من به صورت کاملا خاموش بدون اینترنت روی میزه، حتی برعکس صفحه‌اش رو نمیبینم، مغز من مدام داره سیگنال میفرسته چک کن، اعلان میاد، ببین چه خبره، اینستاگرام یه دور برو بچرخ، برو ایمیل‌ها رو چک کن، برو ببین کسی اس ام اس نداده. زمانی که این موبایل کامل از مدار دید و لمس من خارج میشه،
مثلا میذارم توی کتم توی اتاق، میذارم توی کیفم توی اتاق دیگه. برای یه ساعتی که یه کار مهم دارم، اندازه یه قرص ریتالین تمرکز من در لحظه میره بالا. وقتی مغز محرک رو نبینه، مدار خودکار نصف قدرتش رو از دست میده. اما این کافی نیست. باید بدونی که راه‌های دیگه‌ای باید اضافه بشه تا سیستم عادات منفی به طور کلی از بین بره. چون حتی بدون محرک بیرونی، مغز خیلیامون میتونه از داخل با فکر، با خاطره، با احساس خودش محرک تولید کنه. یعنی خودش حواس خودش رو پرت بکنه. پس مرحله اول خیلی مهمه. تا درصد خیلی بالایی میتونه اون محرک حذف شدنش نتیجه خوبی رو ایجاد بکنه. اما ما میخوایم اینجا حرفه‌ای‌تر عمل بکنیم. ما میخوایم لول آپ حسابی رو تجربه بکنیم. اینجاست که باید به پاداش هم نگاه بکنیم. چون گفتیم توی سیستم عادات هم محرک مهمه، هم پاداش. هیچ عادتی بدون پاداش زنده نمیمونه. کافیه پاداش رو از عادت بگیری. یعنی چی؟ هر عادت بدی که امروز داری یه جایی بهت یه جور پاداش فوری میده. آرامش، بی‌حسی، فرار از تنش، لذت، حواس پرتی. اگه تلاش کنی عادت رو حذف کنی ولی هیچ پاداش جایگزینی به مغز ندی، در کوتاه مدت شاید مقاومت کنی. 2-3 روز ممکنه یه زوری بزنی، اون کار رو دوباره انجام ندی، ولی در بلند مدت اتفاقی که میفته، مغز برمیگرده به همون رفتار قدیمی، چون اون تنها جایی بوده که پاداش میگرفته. پس قدم دوم اینه که به جای ترک عادت بگی جایگزینی عادت باید انجام بشه در سیستم زندگی من. یعنی از خودت بپرس من با این رفتار بد دقیقاً چه چیزی میگیرم؟ آرامش موقتی، فرار از تنش، حواس پرتی از یه درد عمیق‌تر، از بی‌حوصلگی دارم رنج میبرم، میخوام از اون فرار کنم. بعد باید یه رفتار جایگزین طراحی کنی که بتونه حداقل بخشی از اون پاداش رو بده ولی با هزینه کمتر. مثلا اگر عادت بد اینه که وقتی خسته‌ای میری سراغ اسکرول بی‌پایان، میری سراغ سایت‌های شرط‌بندی، میری سراغ پرخوری، باید یه رفتار جایگزین بذاری که هم راحت باشه، هم کمی از اون حس رو بهت بده. مثلا 10 دقیقه راه رفتن خارج از خونه، یه هوای تازه رو وارد ریاهم بکنم، 2-3 دقیقه تنفس عمیق با موزیک، یه رقص ساده، یه مدیتیشن، 2 صفحه کتاب خوندن ساده، نه یه فصل کتاب خوندن. اینجا مهم نیست که این رفتار آرمانی باشه. اشتباه ما اینه که وقتی میخوایم عادت بد رو جایگزین بکنیم، میریم به صورت اگزاجره رفتارهای آرمانی برای خودمون تعیین میکنیم. از فردا دیگه میرم باشگاه، از فردا 4 فصل کتاب میخونم، از فردا برند شخصی خودم رو میسازم، کانال یوتیوب میزنم و کارهای همینجوری شاق و خارق العاده‌ای که هیچ کدوممون نمیریم سمتش. مهم اینه که مغز بتونه بگه خب این هم بد نیست، بیا یه ناخونکی بهش بزنیم. اینجا هم یه پاداش کوچیک میگیره، هم با جایگزینی سیستم پاداش امتحان جدیدی رو انجام میده تا مسیر عصبی جدید در فضای مغز من ایجاد بشه. اما بازم داستان اینجا تموم نمیشه. دوپامین فقط با چه کاری انجام میدی تنظیم نمیشه، با زمان دریافت پاداش هم تنظیم میشه. یعنی اگه تو بیای به خودت بگی من این کار رو انجام میدم ولی زمان دریافت پاداش خیلی طولانی باشه، اون مسیر قبلی قوی تره. تو وقتی به عادت بد فکر میکنی و بلافاصله انجامش میدی، مغز یاد میگیره فکر به عادت بد، رفتار اعتیادآور بد، پاداش فوری. و هرچی این فاصله کمتر باشه، مدار عادت قوی تر میشه. به خاطر همینه که فیلم‌های اینستاگرامی که می‌بینی هر بار زمانشون کمتر میشه، سرعت تولید محتوا داره بیشتر میشه، اکسپلور داره تو رو بمباران میکنه، چون این فاصله هی باید کمتر و کمتر بشه که تو در این مدار اسکرول کردن بمونی. به خاطر همین یکی از تکنیک‌های عمیق نوروساینس میگه به ما لازم نیست از همون روز اول عادت رو حذف کنی، چون اصلا نمیتونی حذف کنی، چون مسیر عادت خوب انقدر تأخیر داره سیستم پاداشش که مغز سیستم پاداش عادت بد رو بیشتر میپسنده. فقط کافیه پاداش رو به تأخیر بندازی، کمی با خودت کلنجار بری ولی نه زیاد. یعنی چی؟ وقتی وسوسه میاد به جای اینکه بگی نه، به خودت بگو باشه میخوام ولی 10 دقیقه بعد. یعنی من نمیخوام پاداش هیجانی و ناگهانی رو از مغز بگیرم کلا که نذاره اون عادت خوب رو انجام بدم، مثلا چند صفحه کتاب خوندنه، ولی فقط بهش میگم 10 دقیقه بعد انجامش میدم. و اینجا مغز یاد میگیره همین تأخیر کوتاه رو آروم آروم مدار فکر و رفتار رو کمی شل بکنه. مغز میبینه که دنیا خراب نشد و انتریور مید سینگولیت یه فرصت پیدا میکنه وارد بازی بشه. اگه 10 دقیقه دم آوردی بگو باشه 5 دقیقه دیگه، همین بازی تأخیر رو ادامه میدی، به مرور باعث میشه
قدرت عادت کمتر و کمتر و کمتر بشه، حتی اگه هنوز کامل حذف نشده. و این معجزه داستانه. یه مرور ساده با خودت انجام بده از اول ویدیو. اگر تا اینجا یکم سردرگم شدی، مراحل رو برای خودت بچین، چون در ادامه یکم مبحث برای جنبندی ممکنه پیچیده‌تر باشه. مغز یه بازی دیگه هم داره. اون بازی دیگه مغز چیه؟ وقتی میل و وسوسه میاد بالا، تو فکر میکنی باید فوراً یه تصمیم بگیری، یا تسلیم بشی یا مقاومت کنی. یعنی وقتی من میخوام عادت بد رو انجام بدم، فکر میکنم یا باید برم سمت گوشی یا بگم نه برو کنار و برم باشگاه. در حالی که از دید نوروساینس، کاگنیتیو نوروساینس به ما یاد میده میل به انجام دادن یه کار مثل یه موج میاد و میره. اگه تو یاد بگیری روی این موج فقط 10 ثانیه سوار بشی، موج سواری کنی بدون اینکه تصمیم قطعی بگیری، تو داری مغز رو دوباره برنامه ریزی میکنی. نوروپلاستیسیته اتفاق میفته. عین یه موج سواری که میدونه در لحظه اصلا لازم نیست با خودش دقیقاً و خیلی محکم تعیین بکنه یا انجام میدم یا انجام نمیدم. مثل اون فیلم‌های انگیزشی که در سوشال مدیا خیلی پخش شده، تو باید جنم داشته باشی، تو باید این کارو یا انجام بدی یا انجام ندی وگرنه آیندهت بد میشه، بدبخت میشی. همچین چیزی نیست. این همون چیزیه که ما از لحاظ علمی بهش میگیم اورج سورفینگ. یعنی چی؟ یعنی موج سواری روی میلی که ممکنه داشته باشیم، نه سرکوب کردنش، نه غرق شدن درش، فقط تماشا کردن بهش، یعنی نظاره‌گر بودن. وقتی میل میاد، میل به انجام یک کار، به جای اینکه به خودت فحش بدی یا سری بری سمتش، فقط چند ثانیه نگاش کن، نظارش کن، با خودت مکث کن، یه نفس عمیق بکش و به خودت بگو الان این حس تو بدنم کجاست؟ توی سینمه؟ توی شکممه؟ توی گلومه؟ داره زیاد میشه؟ داره کم میشه؟ همین حالت مشاهده‌گر باعث میشه مدار خودکار عادت برای لحظاتی قطع بشه که اگر این کار رو چند بار تکرار کنی، مغز یاد میگیره که میل به معنی انجام فوری نیست و این یکی از عمیق‌ترین تغییراتیه که میتونی توی سیستم عصبی ایجاد بکنی. معجزه میکنه این که من در یه لحظه بفهمم و متوجه این باشم که نیازی نیست هر لحظه که میل به انجام یه کاری اومد یا باید انجامش بدم یا باید سریعا قطعش بکنم. میتونم نگاش بکنم، بگم این میل کجای بدن منه، کجا داره منو دستکاری روانی میکنه. و اینه که ادامه داستان رو برای تو راحت‌تر میکنه. تو با خودت قرار نیست بجنگی. در ادامه ویدیو میریم روی یه پروتکل عملیاتی و عمیق. لطفاً با تمرکز ادامه ویدیو رو دنبال کن. حالا میرسیم به بخش مهم آخر، پروتکل 14 روزه ریست کردن سیستم عادت‌های ما. چرا 14 روز؟ به خاطر اینکه ما از مطالعات تصویربرداری مغز میدونیم که حدود 2 هفته زمان میبره تا فعالیت یک مدار تکرار شونده شروع کنه به کاهش قابل مشاهده. نه اینکه اون عادت کاملا نابود بشه، ولی مسیر عصبی شروع میکنه به ضعیف شدن. اصطلاحاً توی این 14 روز اگه تو محرک رو تا حد ممکن حذف کنی، رفتار رو با یک رفتار سبکتر جایگزین کنی که یه پاداشی هم داشته باشه، یه حس خوبی ایجاد کنه، پاداش اولیه رفتار منفی رو کمی به تأخیر بندازی و موج میل رو فقط چند ثانیه مشاهده کنی، اتفاقی که میفته اینه که بازال گانگلیا کم کم میفهمه این مسیر دیگه بهینه نیست. سیستم پاداش میفهمه که این رفتار اون آرامش سریع قبلی رو دیگه نمیده و انتریور مید سینگولیت کورتکس دوباره شروع میکنه به روشن شدن، دوباره شروع میکنه به ریکاوری خودش و افزایش سایز. اگه این 14 روز رو جدی بری، نقطه‌ای میرسی که میبینی میل و فکر هنوز هست ولی قدرتش عوض شده. انگار یه وسوسه کوچیک، یه خاطره است گوشه ذهنت، دیگه بر تو حکومت نمیکنه، در حد صدای پس زمینه ذهنته. و اگه از این مرحله عبور کنی، به جای اینکه بگی من دارم با عادت بد میجنگم، میگی من دارم هویتم رو آروم آروم عوض میکنم، موج سواری میکنم روی فضای ذهنم، روی وسوسه ها. چون در نهایت ترک عادت بد فقط درباره این نیست که یک کار خاص رو انجام ندی، درباره اینه که مغزت رو قانع کنی که تو آدم دیگه‌ای شدی و آدم دیگه‌ای میتونی باشی. آدمی که وقتی استرس داره به سمت تخریب خودش نمیره، به سمت مراقبت از خودش میره. آدمی که وقتی تنهاست به جای فرار از فکرهاش یاد میگیره با خودش بنشینه.
خلوت بکنه، نفس بکشه و آروم آروم مدیتیت بکنه. آدمی که وقتی وسوسه میاد به جای اینکه بگه من همیشه همین جوری بودم، میگه من مغزم این مسیر رو زیاد رفته ولی میتونه مسیر جدید هم یاد بگیره، چون دقیقاً تو مسلط میشی بر فضای ذهن و مغزت. کاری ندارم این روزها مد شده مردم میرن توی جلسات تراپی که آدم‌های معنوی برگزار میکنن و میگن بیا ماشروم بزن این کارو انجام بده، که اولش با وعده این بود که تو خودت در آینه اگر نگاه بکنی نجات دهنده خودتی، ولی حالا متوسل شدن به زدن ماشروم. تو باید بدونی مسیرهای نورولوژیک در مغزت اگر به صورت علمی یادشون بگیری کاملا توانایی تسلط پیدا کردن به اونها رو داری. من نمیگم این مسیر آسونه، اصلا. مغز در 14 روز اول هر کاری میکنه که تو رو برگردونه به عقب. اما اگه بدونی چرا، اگه بدونی پشت صحنه چه اتفاقی داره میفته، تمام ویدیویی که در موردش امروز بحث کردیم همین بود. اگه بدونی این میل شدید علامت ضعف تو نیست، یعنی همون آگاهی که امروز بهت دادم علامت شروع خاموش شدن مدار قدیمی در مغز تو فعال میشه، اون وقت به جای اینکه ناامید بشی میتونی ادامه بدی. رفیق من، این نکات رو دونه بدونه میتونی در زندگیت ادامه دار رعایتش بکنی، انجامش بدی و تغییر زندگی رو در خودت مشاهده بکنی. میل به رشد و شکوفایی در همه ما انسان ها هست. در هیچ کدوم از ماها میل به بدبخت شدن، به سناریوی بد داشتن در زندگی وجود نداره. فقط راهش رو باید یاد بگیریم. علمش رو اگر یاد بگیری خیلی راحت میتونی لذت یک زندگی خردمندانه رو تجربه بکنی. من دکتر فریا حمزه زاده هستم، پزشک و پژوهشگر علوم اعصاب، و این چیزایی که الان گفتم نه حرف قشنگن نه انگیزشی سطحی. اینا بیوشیمی، فیزیولوژی و شبکه‌های واقعی مغزن. اگه می‌خوای این مسیر رو جدی شروع کنی و اگه می‌خوای پروتکل‌های عملی شناخت ذهن و بدن رو به صورت مرحله به مرحله یاد بگیری و روی خودت پیاده کنی، ویدیوهای بعدی اتاق فکر و کانال من رو از دست نده. سابسکرایب کن تا حتما بتونی هر بار ویدیوها رو به صورت آپدیت دنبال بکنی. چون از این به بعد ما فقط درباره حس خوب حرف نمیزنیم، درباره مهندسی واقعی مغز حرف میزنیم و اگه مغزت رو تغییر بدی همه چیز دیگر دیر یا زود مجبور دنبال اون تغییر بکنه. یادت باشه منم مثل تو خیلی وقتا خواستم دست از تلاش بردارم، ولی از ورژن چند سال دیگه‌ام خجالت میکشم. نمیخوام پشیمون باشه، چون اون کسی که باعث پشیمونیش میشه خود الان منم. تا ویدیو بعدی، بدرود.